یک نکته‌ای رو دلم میخواد بدونی. بشین. میدونی مستانه یه وکالت بلاعرض به من داده و تمام اختیارات اموالشو به من سپرده؟ نه. ارثی که از طرف پدرش به مستانه رسیده من سرمایه گذاری میکنم، هدایتش میکنم و دهشویشو به تومن تبدیل میکنم. مشکلی نداری؟ راستش من اصلا نمیدونستم یه همچین ارثی به مستانه رسیده. مشکل داری؟ نه تیمسار، چه مشکلی؟ کی بهتر از شما؟ فکر میکنم به نفع هممونه. تو از من میترسی؟ نه. چیزی هم نیست که بخوای همین حالا به من بگی، حرفی، نکته، رازی؟ نه. بفرمید آقا، بفرمید. شما بفرمید. بردارید، من گفتم نمیخورم، برای مهمان تدارک دیدم. بفرمید. من مطمئنم همه چی رو فهمیده، از نگاهش معلوم بود. مگه به تو چی گفت؟ هیچی، گفت من یه وکالتنامه بلاعز از مستانه برای اموالش دارم. سرهنگ، اگه فکر میکنین من با مستانه ازدواج کنم اون اموال از دست تیمسار در میاد بیرون، دارین اشتباه میکنین. به خدا نه پسر جون، نه نه. ببین من یه مأمور امنیتی هم. من چی کار دارم به اموال اونها؟ زنگ تو رو خدا بذارین من برم، بی خیال من شین. با به خدا من ربطی به این بازی ها ندارم، این بازی ها مال آدم بزرگ هاست، مال من نیست. برو برو خیال تخت، دیگه هیچ کس با تو کاری نداره، حتی تیمسارم بو نبرده. به من اعتماد کن، من میخوام کمکت کنم. فقط اون کلت امانتی رو وردار بیار، هرچی سریع تر. برو. چشم. بیا تو. آن کاری داشتید؟ بشین. چیه باز کسی پشت سر من چرت و پرت گفته؟ آقا ندیده و نشیده همش مزخرفه. نه کسی چیزی نگفته، خودم میخوام باهات حرف بزنم. برای کارایی نکردهت، مگه تو ناهیده نمیخواستی؟
مگه به خاطر شر به پا نکردی؟ خب از چی شد؟ از اون گذشته تو میخوای این پسره احمق بی سر پا بیاد تو خانواده ما؟ دارید منو امتحان میکنید؟ کدوم امتحان؟ اگر من معذوریتی دارم و نمیتونم حرفی بزنم تو چی؟ یعنی باور کنم؟ بلند شو برو بیرون، تو این کار نیستی، بلند شو. هیچکی مثل من دلش نمیخواد که این پسره پدر سوخته پاشو بذاره تو این خونه، اما یه شرط داره که شما پشت منو خالی نکنی. تا حالا پشتت خالی کردم؟ کثافتکاریاتی کی جمع جور کرده؟ بلند شو برو بیرون. ببخشید یه لحظه، خواهش میکنم یه لحظه به من اجازه بدید. اگه شما پشت من باشید من کاری میکنم که این پسره دومش رو بذاره رو کولش از این شهر بزنه بیرون، ولی پشت منو خالی نکنید. یعنی میتونی این کارو بکنی؟ شما پشت منو خالی نکن، من قول میدم این کارو بکنم. ببینم چی کار میکنم. علی ها هان چیه؟ بله بله تو هم به اندازه من خوشحالی؟ آره خوشحاله. واقعا به اندازه من خوشحالی؟ آره اندازه تو. پس چرا من فکر میکنم تو این روزا نگرانی؟ نه اصلا نگران نیستم. خوبه، من فکر نمیکردم و هیچ وقت به هم برسیم. باشه گاهی نداری فعلا، من برم. مراقب خود باش، بهت زنگ میزنم. خداحافظ. سلام آقای مهندس. سلام. بفرمایید داخل، دم در بده. خیلی ممنون، دیگه داشتیم خدافظی می‌کردیم. خب اگه کاری با من ندارین من برم. خواهش می‌کنم. آقای مهندس اگه تنهایی می‌خواید منم باهاتون بیام؟ نه من راحتم. من خودم دوست دارم باهاتون بیام. بفرمایید. خدافظ. خدافظ. به زنگ میزنم. مستانه ازت خیلی تعریف کنه. چی میگه؟ این که آدم فهمیده ای هستی که خیلی باشعوری. میگه همیشه مثل برادرش میگه. دوست داره بعد از ازدواجش همین رابطه ادامه پیدا کنه. جالبه این حرف رو تاره به خودم نگفته. خب دیگه چی گفت؟ گفت داری ازدواج بکنی. خیلی خوشحال شدم. گفت مثل اینکه جواب تیم سره دختری رو به نام هستی برات پیدا کرده. چه دن؟ نظرش چی بود؟ خیلی مهم نیست. بگو برام جالب شد. میگم فقط بین خودمون بمونه. حتما، ولی اگه دوست نداریم بگیم مهم نیست. گفت هستی از سر سیاوشم زیاده. البته منظورش اون چیزی که تو برداشت کردی نیست. منم اصلا داشتیم با هم صحبت میکردیم، گفت سیاوش داره ازدواج میکنه. گفتم کاش میشد ما یه دختر خوبی رو بهش معرفی کنیم. خیلی خوب، لازم نیست توضیح بدی، فهمیدم. من فقط میخواستم ناراحت نشی. همین. نه اصلا. راستی تو 3 روز پیش خیابون پهلوی نبودی؟ کجا؟ خیابون پهلوی. نه من اصلا تو خیابون پهلوی کاری ندارم. عجیبه ولی من یه نفر رو دیدم عین تو. جالبه، تو این یکی دو روز گذشته دوستات از دوستام هم بهم گفتن که یه جاهایی من دیدن که من اصلا نبودم. برام جالب شد سیاوش، گفتی کدوم روز؟ 3 روز پیش خیابون پهلوی. نه هرچی فکر میکنم میبینم من اونجا نبودم. نه میدونی مسئله چیه؟ اینه که اون بنده خدا دقیقا همین کت تو تنش بود. حالا تو مهم نیست، تو که نبودی مطمئنن.
آره من نبودم. خیلی خب، ممنون که منو رسوندی، من پیاده میشم. خب بسیار، تو در خونه ببرمت؟ نه میخوام خود پیاده رو برم. ممنون. چیز شده؟ نه خوبم. باشو هر شو که راحتی. قبل اینکه توک بزنه یه کتش میپره بالا. بعدا نگی نگفتی ها. اینا رو من خودم میفهمم. ده به بیست بزن. صبر کن. میگه ده به بیست. ده به بیست چیه؟ صابونی لش میکنه. بزن پونزه به بیست و پنج. پونزه به بیست و پنج. حالا ببینم کلومت رو چم میچرخه. شور کنین، شور کنین. 80-120 برو. صبر کن. بهشون بگو سنگ بزرگ علامت ننداختنه. به این میگن صابونی پنج طلا. با یه پاشون خروس رو پرپر میکنه. پرپر میکنه. 120 به 150 درسته. صبر کن، صبر کن، صبر کن. میدون گردونی داره. 120 به 150. ماشاءالله صابونی. 500 به 1000. نفس هر چی اشبازه. 500 به 1000. خودتونم میایین دیگه. اون به تو ربطی نداره. ببین یارو دکتره، نمیخوام تو بیمارستان بزنینش. از خیالمون عباحت داشکوچکمون راحت بشه دیگه، آزادش میکنی. به جون داش، 6 ماه ننمون داره خونه جگر میخوره. بعض شما نباشه خیلی لاته. ننم؟ نه داشکوچکم. ببین یه حرفو به من دوبار نگو. گفتم حله یعنی حله. داشت آزاده. به جون داشت تاجشو میچینم. ردخور نره. تاجشو بچین. به من نگو داداش. برو شهر تاپونه نکنه. زکریا. به خدا اومدم. در رو از جا نکنی یه وقت. سلام. سلام. با کن دیگه بابا کجایی کنم. بیا تو. سلام. بیدم خبری نیم. بیا بریم بالا. بیا بذار اینجا ستار. نظرت هم قبول بشه انشالله. ای بابا احمد، نظرشو که خانوما میکنن، همه گرفتاریش مال ماست. حاجتر هم که آخر سر خودم اونا میگیرن که احمد جون. از صبح درگیر این کارام جونتون. تا باشه واسه امام حسین باشه.
آدم میخواد صد تا رد ته دل یه کاری، حالا وسایلای هیئت که جای خود، یه کاری انجام بده بی جواب نمیمونه. به حق فاطمه زهرا، ان شاء الله به حق عمو فاطمه زهرا حاجات خیر شما برآورده بشه. من برم که کلی کار دارم، شما مهمون داری مزاحمت نشم. بیا بریم بالا، کارت دارم، یه چایی هم بخور. مزاحمت نباشم. نه بیا بریم. یا الله کسی نیست، بریم بالا. احمد جان دست درد نکنه، تو زحمت افتادی یا؟ خواهش میکنم، چه زحمتی. خب ستار، فهمیدی پاکت رو به کدوم خونه بوده دادی که؟ اشتباه نکنی، آدرسام روش نوشته شده. من رو قرون قرون این پولا حساب کردم که به هر نفر چقدر میرسه. آقا به خدا فهمیدم، به پیر فهمیدم. آخه تو چند بارم ما گفتی دیگه میگه موضوع رو؟ اجازه بده حساب کنم خدمتتون عرض میکنم. چپ روی داری. حالا خانواده سرشون شلوغه چیکار میکنن؟ هیچ. دارم برای عروسی علی مستانه برنامه‌ریزی میکنم. ان شاء الله بعد از محرم سفر. یعنی واقعا شما دست این دوتا رو میخواین بذارین تو دستم؟ اگه خدا بخواد منو تو چیکار این ستار؟ بابا تو دیگه عجب تطمئن القلوبی هستی همه. تو فاتحه تشکیلاتو خوندی یا این نقشه ای تو کلته؟ هیچ کدوم آقا ستار، هیچ کدوم. آقا شما ها دیگه کی هستین؟ تو میخوای با عزیز دردونه تیمسار وصلت کنی یا؟ من؟ نه من. من زن و بچه دارم ستار جون، خوبشم دارم. با مزه شدی احمد آقا. من خونوادتو میگم. آخه این دوتا چه ربطی به هم دارن احمد؟ بعد تکلیف این شهرزاده بدبخت میشه. این شازگی دوازی ها رو بذارین کنار احمد آقا. به خدا این مستانه خانم شما آخر سر کار دست ما میده ها. خیلی ممنون زحمت دادید. قربون شما برم. چه خوبه. جامعه تون سیما. خدا حافظ. خدا حافظ. علی بریم. موندم چجوری میخواییم عروسی بگیریم؟ فامیلای ما که عروسی قاطی نمیان، احتمالا تیمسارم قبول نمی کنه دیگه. خب دوبار عروسی میگیریم، منم دوبار لباس عروسی میپوشم. ما تو یکیش موندیم و وقتی میگی دوبار، بعد شب جشن تیمسار نمیگه فامیلای داماد کجا؟ علی ول کنیم حرفا رو، اصلا جشن نمیگیریم، میریم به مسافرت دیگه، این درد سرارم نداریم. مگه ممکنه؟ بابا من خب دلم میخواد در حد توانم دیگه کاری کرده باشم. بین تو برو، من پیاده میشم. بذار من میرسونم به بیمارستان. نه بیمارستان نمیرم، میخوام خود راه برم. تو برو. علی کجا داری میری؟ خوشحالت مجبور نیستی حقوقتو ماه به ماه بگیری، میذاری یه دفعه آخر سال میگیری. دارم میرم بانک، دارم یه کار کوچیک دارم. ای بابا یه بارم خواستی ما تو رو سورپریز کنیم و نشد. خیلی خوب، دارم میرم برای شما کادو بخرم. تنها میخوام برم، میفهمی؟ ساعت 5 سر قرار میبینمت. خب بذار من بیام دنبالت. سر قرارمون دم ریل. خدافظ. دم ریل.
آروم باش. سلام علیکم آبجی. آبجی باید خامتخواه چیزی داشته؟ ما دیدیم کیا زدنش. برای تو آمدیم به خودمون بجمعیم کار را کار گذاشته بود. انشالله که خوب میشه. دور خانم خلوت کنیم حسن بفهم. محبت میکنیم ببریم. ما آمدیم به خانم بگیم که 4-5 قلچماغ هلکری با یه بلیزر کرم رنگ میدن. اینو ما دیدیم. خیلی خوب بفهم. بفهمید. سیاوش میگه بلیزر رو کنه. مثلا همه چی مشخص میشه. بفهمید. آقا بفرمایید. حالا کاری چیزی بود ما در خدمتی. بفرمایید. روز شما هم بخیر. من مسئول رسیدگی به این پرونده شدم. پس مسئول پرونده شما اینا رو. بله. بفرمایید پرونده تون اتاق خوابیده. بفرمایید. شب پولی میگیری یا نه؟ آره بابا نشت میرسه اینا تو راهه. داداش کلونه یا نه؟ کلونه. امشب کله پاچه با مهمون من. خفتش کن. خفتش کن نتا. نگران نباش. آره بچه باحالیه. آره بابا. نگران نه. حالا میگیره. نه کم که. تیک شده. آره. سلام علیکم. من به تو چی گفتم؟ جون. من به تو چی گفتم؟ چی گفتی؟ گفتی که شلپلش کن. ما هم شلپل کردیم دیگه. نه اشتباه میکنی. گفتم یارو رو ادبش کن. مگه ادب نشده؟ آشکار عوضی باشی زدی یارو رفت کردی. دستی بلشتو بده بله ماما کنم. آره کنا کارش نشته باش. بذار ببینم حرف حسابش چیه. خب اتفاق میفته. مرده به جهنم که مرده. خب من به این بگم با مش بزن تو سرش. خب میتره کنه کلشو دیگه. که یارو نمیره. دست تو از زیر چونم بردار جون. خفشو بینیم بابا. کسافت آشولاش. چند روز لچه توی برو مر نکش. خیلی خوب بابا. بریم. حالا چی بجیره؟ نه بابا نمیخواه. یه دونه شهر واسه همون کافیه. جب سک جوشیه. ببینم.
نمیتونم بخورم. آب قنده بخور. خوب گلو پایین میره. بخور عزیزم بخور. تلفن با دکتر صبوری کار دارم. کیه؟ یه خانم مسنیه. شما که نگفتی. چیزی نگفتم. گفتم نیستن. گفت گوشه بهت بخانم بعد. من بهش چی بگم؟ حتما خیلی دنبال ما گشته. اگه چیزی بهش نگی میفهمه. یه چیزی بهش بگو. بفرمایین. سلام علیکم هاش خانم. حال شما خوبه؟ الحمدلله. تو خوبی دخترم؟ مرسی خوبم. یه ذره سرما خوردم. عروس که نباید سرما بخوره. از علی من چه خبر؟ از غروبی دلم شور میزنه. هر چی دارو خانه رو میگیرم هیچ کس جواب نمیده. علی کیشیک داشته. نرسیده هنوز. ولی دیرم نکرده. دیر نکرده ولی من دلم آشوبه. پرت من اومد بهش بگو یه زنگ بزنه خونه مرزی خانم، اونم به من خبر میده. خیر ببینی. نمیرم عروسیتونه ببینم. دلم وا شد باهات صحبت کردم. نمیدونم چرا من دلم شور میزد. الو الو قد شد. ببخشید مرزی خانم، خیلی به شما زحمت میده. خدا ببخشه سوری خانم. خدا رو شکر که خیالت راحت شد. من که گفتم چیزی نشده. پس تو چرا اومدی خونه؟ کاری از دستم بر نمی اومد. نمیتونستی تو این وضعیت اونو تنها نذاری؟ نمیتونستی؟ گفتی کسی دیده که زدنش؟ حوالشون دادم به شوهر خواهرش احمد. اون هم یه چیزایی میگفتن که من نخواستم دخالت کنم. تو اونجا که من خبر دارم هر جا که پای مستانه بود تو دخالت میکردی. این یکی فرق میکنه؟ نه فرق نمیکنه. فقط دیگه به من نیازی نیست. چرا باید این علی صبوری رو بزننش؟ یعنی شما واقعا از این ماجرا خبری ندارین؟ خب اگر من میخواستم این بچه رو ادب کنم الان بیمارستان نبود. یه خبر به آدم نمیدن. دیر میخوان بیا خون. همینجور باید دلم شور بزنه. کجا مونده یعنی؟ سوری با چی کار میکنی نصف شبی تو حیاط زن؟ ترقه خوردی نصف شبی؟ علی نه این بده دلم شور میزنه. خوابم نمیبره. چی گرفتاری شد؟ نخه ول کنی. باز رفت رو پشت اون قطار تموم شد. Thank you.
مکافات عمل بد چیزیه. وقتی سراغ آدم میاد اصلا آدم نمیفهمه. علی خیلی اشتباه کرد. من خیلی فکر برای علی داشتم. خب حالا چه بی گناه چه با گناه، برای این استانه یه قهرمان شده. برو برو بیمارستان کنار مستانه، تنهاش نذار. میترسم این دختر اشتباهی کنه. مواظب خانواده پسرم باش. تو مراسمم هیچی براش کم کس نذار. اجازه میدیم؟ سیاوش. بله. به مستانه چیزی نگو. دلم نمیخواد بفهمه قهرمانش به ساز این اون میرخزه. چشم. میدونم تحملش برات سخته، هیچ حرفی هم بهت کمک نمی کنه، ولی دو ساعتی که تو این وضعیت اینجا نشستی مستانه، ازت خواهش میکنم اجازه بده که ببرنش. فقط براش دعا کن. I'm sorry.